دوستا السلام علیکم. یه وقت ما در علاقه سند قنبر شهداد کورد موجود هستم. یه وقت دوست از ما اینجا ورده جای نشان داده رایه دیگه. اینی یک چیزا فکتریم گفتم میتونین کارخانه اینجا ماشین اشتایا که چاول را صفایی مونه پوست موشتر جدا مونه دیگه. اینی تمام چاول است که منگرین این سفید یعنی سما نشان بدم یعنی چاول ټوټه دیگه که د ماشین میندازه آخری اینجا مایه دیگه این توخ کنین یعنی تمام از ماشین صاف شده که مایه بس خالی چاول ده اینجا ماشین شم شمور نشان میدم مزوک است برای جانورا یا گیسه شی بوسه جور مونه خوراک جانورا را از تمام آخری سیش نمینجی مایه که صاف چاول یعنی روی شما خالی چاول ای جای دوستای مو است در قنبر شهداد کورد اینا تمام چاول است این سیل میتنین شما آقا هاشم هم در اتوخ در رہی مشینارا. इसका क्या है? ये भी छोटा चावल। अच्छा, ये आटे में जाता है, चावल का आटा। चावल रोटी आटा, खाते जी, हो जी, ना बिल्कुल उसमें। बिल्कुल। फिर इसकी भी सफाई होगी, हम्म, धुलाई होगी, सफाई होगी, हाँ हाँ. फिर उसके बाद जाके इसका आटा बनेगा। یعنی که است چاول بسیار میده کده و ده گیرم و گفتیر که است مو مثل آرد گندم وری آرد چاول جور منی کده زو نانی چاول اینا تمام چاول صافه دیگه. توق منین دوستا چقدر یک چاول که مو شما مخری چقدر خواری شده و دز مو شما میرسه. اینا لین اینجا ماشین زیسته بسیار کلان ماشینه بس هر سه زی یک جدا چیز جور مونه. یعنی از تمام آخری سیش است که هیچ چاول را بالکل صاف کده بس در ذریعه نزگینا کسته بس در اولبا چاول صاف کرته مونه. ये सबसे आखिरी से इधर से चावल साफ होके हाँ, फिर उस कमरे में गिरता है. ये उठाते हैं लोटियाँ। हाँ, ये चावल को उठा के फिर ऊपर जाके ऊपर फेंकती हैं, वो उस कमरे ये में. सारे से चला जाता है। अच्छा, یعنی هر سیشی یک علایده چیز جور مونه. یعنی تو روی نزی سیش کسته یعنی سایه روی زی بزینی تر یعنی चावल است कचरे खाते. अच्छा, ये सफाई नहीं हुआ है ना पूरा? नहीं, ये जो ठोक में था नहीं दोस्ता यहाँ पे गिरते हैं हाँ. वो अभी इसको शानी करके अच्छा, फिर उसमें मशीन में डालेंगे, फिर वो सफाई होके उस तरफ जाएगा। अच्छा, बस कदे नब्जी चावल एक चीज 10-12 लाख की है ये. हाँ। हाँ ना, मशीनरी तो महंगी होती है भाई, सही बात है. تو کدین دوستا یک دانه ماشین چی قس کلو چیزا جور مونه. یعنی بس خوراکی برای گواهی که نه خوراک جور مونه. یم چاول هم است بس امو پخل مخل چاوله یعنی خوراکی برای جانورای بس خوراک جور مونه. یعنی توق میتنین دوستا این خوراک جانورای یعنی می ماشین جور مونه دیگه. ये देना मोड़ है, वो चलता है उस पे, वो तार जा یعنی रही है अंदर یعنی کارخانه است کلا جایا वो सारे सिस्टम को चलाता है। ये इंजन زده که پورا کارخانه رو میچلانه. یعنی مزدورا را سیل مونه درو مزونو که کوردی را مینگرنین. یعنی چاول است که پوست موست خو یعنی یرم شمور نشان بدم چخوگ سیل ده بلی قلخ ده بلی زو یعنی چاول است که پوست موست خو مزیر ده درونو نز ماشین برده رایی اینا اینا مزدورا درو ده من کل ماشین برده رایی بس ده اونجی نالی سٹارت بنا ماشین را یعنی چاول دیگه دوستا. این چاول است که پوست موست خو علاقه است قنبر شهداد کورد بسیار ده
पूरा एक सिस्टम مو شمو چاول را تیار یار مخریش خبر نداره که پس ازی چقدر مهنت موشه، چقدر زحمتا موشه، چه قسم مزدورا رزق روزیش خالی د صفایی ازو میلگه، چه قسم ماشینا کار مونه اینال خالی نی جای را خدا خبری رفیق ازمو چند کرایه میده مزینی ماشین خرچه کده ارده با زمیندارا چاولای خمای را تاول از نامونه یعنی اولا بسیل میتنین شما چقدر کلان زمینه. चावल की करती का अलग होता है और खड़ी लगाते हैं उसका अलग हिसाब होता है, यानी हर चीज़ का जो भी काम करते हैं अलग होता है हिसाब होता है। तो किसी के पे 1 रुपया है, किसी के 2 रुपया है, ऐसे बनता है। सही बात। आवाज قلخاره میشنوین بسیار خوب ماحول چم صبح گاه دیگه قنبر شهداد کوٹ است این علاقه اینجی که است بولیدی مردم بولیدی قوم زیاد است آبادیش دیگه یعنی آس پاس مو شمو آغیل مگی نا گاو مگه دیگه ده یک گاو یک قوم میشنه مزده گرد گوشه ازی که است تمام بولیدی قوم است ده ایلبا. دوستا بس دیگه چی بگی موم ده 1000 فوت خانه خوش است ده 800 فوت خانه خوش است که مو زندگی مونی این اینجا یک معمولی آدمش چند ایکر زمین داره ایکر یک ایکر 44000 فوت موشه یک معمولی غریب آدمش هم مگه ما 5 ایکر زمین دارم. یعنی دوستا بسیار تشکر به ذریعه زی ویدیو شما را علاقه سند شهداد کوٹ خالی هم چیزه چاولش نشان دادم سیستم که چطور صاف میشه و ماشین را دیدین شما یک معلوماتی بود برای شما که هم چاول را که ما مخری و از کدام پروسیس تیر میشه. بسیار تشکر ویدیو رو تو خدین لایک کن سبسکرایب کنین شیر کنین ویدیو را. خدا حافظ شما پروردگار تمام شما را سلامتی عطا کنه خوشحالی عطا کنه.